شما هر جا بخواید به عنوان یک کارشناس مانیتورینگ مشغول به کار بشید یا حتی مدیر شبکه‌ای باشید که بخواید یک نرم افزار مانیتورینگ رو نصب و راه اندازی بکنید، باید و حتما باید پروتکل‌های مانیتورینگ رو خوب بشناسید و بدونید برای چی دارید از اونها استفاده میکنید. قاعدتاً افرادی که تا این سطح دوره اومدن و زابیکس رو دارن میخونن با این پروتکل‌ها آشنایی دارن، اما بعضی از دوستان هستن که دقیق نمیدونن چه پروتکل‌هایی وجود داره و زابیکس از چه پروتکل‌هایی میتونه برای مانیتور کردن دیوایس ها، اپراتینگ سیستم ها و چیزهای دیگه استفاده بکنه. توی این ویدیو پس میخوایم پروتکل‌های مانیتورینگ معروف رو معرفی کنیم و بگیم کدومش رو زابیکس ساپورت میکنه و ما توصیه‌مون برای استفاده از چه چیزهایی هست. خب اولین پروتکل معروف مانیتورینگ شبکه اسمش هست SNMP یا Simple Network Management Protocol. ببینید دوستان، تقریبا میتونم بگم تمامی سیستم عامل ها و تمامی تجهیزات شبکه بدون استثنا برای اینکه اطلاعاتشون رو برای نرم افزارهای مانیتورینگ شبکه ارسال بکنن از SNMP در واقع پشتیبانی میکنن. یعنی حتی مودم خونگی شما که الان دارید توی پنلش وارد بشید میبینید یه قسمت توی قسمت مثلا مینتیننسش یا قسمت مثلا ستینگزش چیزی به نام SNMP داره. خب SNMP چی جوری هستش مکانیزمش؟ یک سری دیتا در واقع داخل یک سری نوع دیتا، اینجوری بگیم بهتره، داخل هر دستگاه تعریف شده برای همون دستگاه که با یک شماره خاص، با یک آیدی خاص مشخص شده. SNMP سرور به اون دستگاه اعلام میکنه، میگه در واقع من اطلاعات مربوط به این شناسه یا این آبجکت رو ازت میخوام که مثلا با یه همچین کدی در واقع اونجا ذخیره شده و اون دیوایس برای نرم افزار مانیتورینگ اون اطلاعات رو ارسال میکنه. خب پس این رو در نظر داشته باشید. نمیخوایم جزئیات این پروتکل رو بیاریم یا اینکه بیام مثلا بگیم SNMP ورژن 1 ورژن 2 ورژن 3 چه تفاوتایی داره، اصلا زیاد الان مهم نیست، چون ما داریم یاد میگیریم که چجوری ازش استفاده بکنیم. اونقدر تفاوت نسخه ها در واقع مهم نیست مثلا. اما به صورت خلاصه SNMP هم برای اینکه ارتباط برقرار بکنه یک ساختار کلاینت سروری داره. خب سرورش که میشه نرم افزار مانیتورینگ ما و کلاینتش میشه اون در واقع دستگاهی که روش سرویس SNMP وجود داره. سویچ ماست، روتر ماست، اکسس پوینت ماست، UPS ماست، پرینتر ماست، همه اینها SNMP رو ساپورت میکنن و اگر تحت شبکه باشن. خب توی خود اون دستگاه یک MIB دیتابیس هست. MIB چی هست؟ Management Information Base. همون آیدی هایی که به شما گفتم، شناسه های در واقع منحصر به فردی که برای یک رفتار خاص سویچ، یک رفتار خاص اون دستگاه تعریف شده، دیتاش ذخیره سازی میشه، برای نرم افزار مانیتورینگ ارسال میشه. حالا بماند که ساختار اینها به چه شکل است و اینا. فقط در این حد بدونید که اگر جای اسم MIB توی زابیکس یا OID این شماره ها تعریف شدن، این شماره ها ثابت هستن برای نوع دستگاه. مثلا من ترافیک خروجی دستگاه مثلا سیسکو نکسوس 1000 NX مثلا 2 رو بخوام، یک شماره منحصر به فرد OID داره که اون رو درخواست میدم از طریق زابیکس و اون دیتا برای من ارسال خواهد شد. این ساده ترین نوع در واقع مکانیزم مانیتورینگ در شبکه ها هست، پروتکلی که همه تقریبا میشناسنش. با توجه به اینکه ساختار SNMP یک ساختار کلاینت سروری هست، دستورات خاص خودش رو داره که ما این رو نمیفرستیم، دستوراتش رو نرم افزار مانیتورینگ میفرسته. در واقع SNMP کامند داره، گت داره و ریسپانس داره، ارسال میکنه و میگیره. خب فقط در همین حد بدونید کفایت میکنه. هرچند که از SNMP به عنوان یک در واقع پروتکل مانیتورینگ ایجنت لس هم نام برده میشه. ایجنت لس یعنی چی؟ یعنی من چیزی رو نیاز نداره رو اون دستگاه یا سیستم عامل مقصد نصب کنم که بتونم دیتایی رو بگیرم، پیش‌فرض روش وجود داره. ولی قاعده کار این هستش که اون شرکت سازنده اومده اون ایجنت SNMP رو پیش‌فرض روش قرار داره. یکی از پروتکل‌های لذت بخشی که ما قطعاً توی دورمون ازش استفاده خواهیم کرد برای مانیتورینگ تجهیزات و برای مانیتورینگ بعضا سیستم عامل‌ها SNMP خواهد بود. اوکی، اما پروتکل بعدی که به صورت ویژه برای سیستم عامل‌های خانواده مایکروسافت طراحی شده، پروتکلی هست به نام WMI. حالا اسمشو نذاریم پروتکل، معمولا توی سیستم عامل ویندوز به عنوان سرویس شناخته میشه. خب یا یک نرم افزاری هست که در واقع این کار رو انجام میده.
WMI در واقع من میتونم به زبان ساده بگم که یک جور خط فرمانه، یک جور در واقع مکانیزم درخواست و گرفتن هستش، یک جور فرایند اسکریپت نویسی داخلش داره، خودش دستورات خاص خودش رو داره که اگر شما داخل پاورشل یا حتی CMD دستوراتی رو توی در واقع WMIC، اسم کامندش هم WMIC هست، بزنید یه سری خروجی از ویندوز میتونید بگیرید. به زبان خیلی ساده تر میتونم بگم WMI یک جور زبان کوئری گرفتن یا پرسیدن و جواب گرفتن از سرویس های ویندوز و وضعیت سلامتی ویندوز هستش. خب این مکانیزم کلیش هستش. اپلیکیشن ها درخواست میدن به سرویس WMI و اینجا حالا اسکریپت هایی که اجرا میشه، مثلا وضعیت هارد دیسک ها، وضعیت پروسسور، وضعیت سرویس های ویندوز و وضعیت خیلی چیزهای دیگه رو کوئری میگیرن و پاسخش رو به نرم افزار در واقع مانیتورینگ ما میدن که زابیکس هم از WMI پشتیبانی میکنه. فقط WMI یه مقدار در واقع پیاده سازیش در ویندوز شاید چالشی باشه، ولی این رو بدونید که سیستم عامل نرم افزار زابیکس از WMI هم ساپورت میکنه به صورت تخصصی برای خانوادگی ویندوز هستن و لینوکس چنین چیزی رو نداره. اینم از این. اما پروتکل بعدی که همتون طبیعتا تا این سطح باهاش آشنا دارید، پروتکلی هست به نام ICMP یا اینترنت کنترل مسیجینگ پروتکل، چیزی که به صورت نرمال و به صورت عمومی ما به عنوان دستور پینگ در سیستم عامل‌های مختلف میشناسیم. بله، ICMP یه چیزی هستش که مخصوصا به صورت ویژه این که میگیم پروتکل مانیتورینگ، پروتکل دیسکاوری هست بیشتر تا مانیتورینگ. یعنی ما اگر شبکه‌ای داشته باشیم که ناشناس باشه و بخوایم از زابیکسمون که بیاد اصطلاحاً اتو دیسکاوری انجام بده یا نتورک دیسکاوری انجام بده، بشناسه شبکه ما رو، اولین پروتکلی که زابیکس استفاده خواهد کرد پروتکل ICMP. یعنی شروع میکنه یک رنج آدرس IP رو پینگ میکنه، هر کدومشون که ریپلای دادن یا در واقع به درخواست ICMP اکو ریکوست من اکو ریسپانس دادن، اون رو میاد جزء در واقع هاست هاش یا اون در واقع کلاینت، اون دستگاه ها، تجهیزات، سیستم عاملی که میخواد توی پنل زابیکس اضافه بکنه اضافه میکنه. حالا اینکه تشخیص بده که چه سیستم عاملی هستش بماند که بحث این در واقع سطحمون نیست، فقط در این حد بدونید که از نرم افزار Nmap هم که یک سکیوریتی اسکنر هست استفاده میکنه تا تشخیص بده که چه سیستم عاملی رو پینگ کرده. پس پینگ هم یکی از اون چیزایی از ICMP هم از اون دسته از پروتکل هایی هست که در بحث مانیتورینگ استفاده میشه. از طرفی غیر از بحث دیسکاوری، یکی دیگه از در واقع مباحثی که از ICMP استفاده میکنیم اینی که اسمش روشه پینگ کردن در لفظ عام، یعنی که بدون یه چیزی زنده هست یا نه. خب ما میتونیم با استفاده از پروتکل ICMP تشخیص بدیم که یک هاستی داون شده یا داون نشده، از دسترس خارج شده یا در دسترس هست. پس پینگ را این رو مد نظر داشته باشید. ICMP هم یکی از پروتکل‌های مانیتورینگ است، اما یکی از معضلاتی که داره این هستش که ممکن است خیلی از دستگاه‌ها، خیلی از سیستم‌ها به خاطر مباحث امنیتی بیان پروتکل ICMP رو توی فایروال‌های خودشون ببندن که خیلی طبیعی هست. روی پروتکل ICMP خیلی از حملات در واقع DOS و حملات در واقع تکذیب سرویس، منع سرویس، اینجور چیزها انجام میشه که مثلا ICMP فلات هستش که خیلی میتونه در واقع بار ترافیکی سرور شما رو بالا ببره. پس یکی دیگه از پروتکل هایی که زابیکس هم ساپورت میکنه ازش ICMP هستش. اما بریم سراغ پروتکل بعدی. پروتکل بعدی در واقع یک پروتکلی هست که شما باهاش قطعا آشنا هستید اگر با لینوکس کار کرده باشید، اگر با تجهیزات شبکه کار کرده باشید از طریق خط فرمان، قطعا با SSH کار کردید. SSH در واقع کاری که میکنه این هستش که ساختار کلاینت سروری داره، دستوراتی رو به سمت سرور میفرسته، پاسخی دریافت میکند و طی این سشن ارتباطی که برقرار شده هر نوع دیتایی که قابل انتقال باشد میتواند این وسط منتقل شود. حتی ممکنه بتوانید شما فایل هم رد و بدل بکنید. برای مثال من اگه توی لینوکس بخوام فایل رو رد و بدل کنم، از فراخوانی ابزار نتکت داخل سشن SSH کلاینت هم استفاده میکنم و از SSH سرور دیتا رو دریافت میکنم. خب اما توی این حالت زابیکس سرور من میشه SSH کلاینت و سروری که میخوام بهش وصل بشم میشه SSH سرور. دیتاهای زیادی رو از این طرف میتونیم دریافت کنیم. یکی از دیتاهایی که خیلی مرسوم هست با SSH دریافت بشه اطلاعات مربوط به لاگ های سیستم عامل ها هست. خب SSH رو فقط برای سیستم عامل استفاده نمیکنم، ولی نورمال توصیه این هستش که برای خانواده لینوکس، یونیکس، FreeBSD استفاده بکنید و برای تجهیزات سیسکو میتوانید از SSH استفاده کنید. تفاوتش با تلنت
تلنت که تو اسلاید بعد هم میخوایم بگیم تنها این هستش که SSH رمزنگاری شده و دیتای شما سکیور هست، اما تلنت یا تلتایپ نتورک سیستمی هستش که به صورت پیشفرض رمزنگاری نشده و دیتا به صورت کلیر تکست یا بدون رمزنگاری منتقل میشه و امکان شنود وجود داره. همین ساختار کلاینت سروری که میبینید SSH نسل پیشرفتش رو اسمشو بذاریم. پس توی تلنت هم همون اتفاق میفته. تلنت بعضی اوقات بعضی از دوستان میپرسن که بابا تلنت کی استفاده میکنه دیگه فلان، SNMP ورژن 1 رو چرا میگی فلان. بچه‌ها جالبه بدونید که ما بعضی از دستگاه‌ها تجهیزاتمون در سازمان‌های مختلف هستن که اصلا نسخه بالاتر از مثلا تلنت اصلا SSH نمیتونی روش استفاده بکنی. دستگاه اینقدر قدیمی و فرسوده هستش که فقط از تلنت ساپورت میکنه. یا مثلا ما یه جایی رفتیم میگه پروتکل امنیتی، مثال دارم میگم، یک دستگاه اکسس پوینتی بود که فقط از SNMP ورژن 1 ساپورت میکرد و حتی پروتکل WPA رو هم ساپورت نمیکرد، WEP بعد استفاده میکرد. پس همه جا اینجور تجهیزات وجود داره و شما باید راجع به این که چجوری اون رو مانیتور بکنید اطلاعاتی داشته باشید. هم تلنت و هم SSH در نرم افزار زابیکس ساپورت میشن به عنوان پروتکل های مانیتورینگ. اما یک سری پروتکل هستن بچه‌ها، پروتکل هایی هستن که اصطلاحاً برای یک شرکت خاص طراحی شدن، برای مدیریت ترافیک شرکت. مثلا پروتکلی به نام نت فلو داریم. من اول توضیح بدم نت فلو چیه، بعد اس فلو و جی فلو رو خودتون متوجه خواهید شد بچه‌ها. یکی از در واقع نرم افزارهایی که من خیلی بهش علاقه‌مند بودم زمانی که در واقع راه اندازی می‌کردم سرویس های ناک رو، این بودش استفاده از یک ابزاری بود به نام SolarWinds Network Security آنالایزر و اگر اشتباه نکنم اوپی منیجر سکیوریتی آنالایزر. خب اینا چیکار میکردن؟ میومدن دیتا رو تحلیل میکردن، چون به صورت پیش‌فرض نرم افزار زابیکس دیدگاه امنیتی نداره، فقط میگه این از کجا اومده، به کجا رفته، چه میزان رفته. خب کاری به نوع ترافیک بعضن نداره که اصلا چه ترافیکی اومده، به کجا، مبدأش کجاست، مقصدش کجاست، کاری نداره، میگه این میزان ترافیک. خب اما اگر من بخوام بدونم دقیقاً چه نوع ترافیکی داره میاد میره، از کجا میاد به کجا میره، آیا این ترافیک ممکنه مشکل امنیتی باشد یا نه، باید از تحلیلگرهای ترافیک امنیت ترافیک استفاده کنم. ببینید زابیکس به صورت پیش‌فرض تحلیلگر امنیت در واقع ترافیک نیست، اما براش تمپلیت هایی نوشته شده که پولی هست و اضافه شده بر حسب درخواست. خب اول بگیم نت فلو چی هست. بچه‌ها ببینید، اگر فرض کنیم که این یک پکت یا یک بسته اطلاعاتی باشه، یه قسمت دیتا داره، یه قسمت متا دیتا داره. متا دیتا یعنی چی؟ یعنی اطلاعات. متا دیتا میگه سورس چیه، دستینیشن چیه، آپشناش چیه، مثلا چه تگی داره، طولش چقدر، کجا، مبدا، مقصد، نوع پروتکل، HTTPS و خیلی از چیزهای دیگه. وقتی راجع به نت فلو صحبت میکنیم و یک نرم افزار نت فلو آنالایزر قسمت دیتا رو هضم میکنه نرم افزار و قسمت متا دیتا برای نرم افزار سکیوریتی آنالایزر ارسال میشه. اون نرم افزار میاد این متا دیتا رو تحلیل میکنه و بر اساس اون تشخیص میده که ترافیکی وجود، در واقع نوع ترافیک چی است. مثال دارم میگم، این تصویر رو ببینید. این تصویر نمونه ای از یک نرم افزار در واقع نت فلو ترافیک آنالیسیس هستش که برای شرکت سولار-وینز هست. من قبلا از این استفاده میکردم. قشنگ میتونید ببینید که مثلا wikipedia.net اینقدر تو این ساعت اینقدر درصد ترافیک من رو مصرف کرده، یوتیوب اینقدر، HTTP اینقدر، ویکی‌پدیا، و روش کلیک کنید تازه متوجه میشید که مبدا و مقصدا کی بیشتر استفاده کرده. خب این از این. همون ببخشید صدام گرفت. نت فلو یک پروتکلی هست که به صورت اختصاصی توسط سیسکو برای تجهیزات خاص خودش نوشته شده. همون مکانیزم به صورت استاندارد برای خیلی از شرکت هایی که به صورت عمومی با هم کار میکنن، یه مقدار عمومی ترش اس فلو هست که مصارف صنعتی داره معمولا، و شرکت جونیپر هم اومد برای خودش یک در واقع پروتکلی رو مبتنی بر همین طراحی کرد برای تجهیزات جونیپر به نام جی فلو. یعنی فلو رو هر جا شنیدید مکانیزم این هستش که دیتا هست شده و متا دیتا آنالیز میشه. در زابیکس به صورت پیش‌فرض ما نت فلو آنالیسیس نداریم، اما یک شرکتی به نام H5 اومده تمپلیت ها رو طراحی کرده که تو اون تمپلیت ها ضمن اینکه نت فلو میگه اس فلو میگیره، خب، و حتی ممکنه جی فلو هم بگیره، یک تمپلیتی هست که روی زابیکس اضافه میشه و میاد. این تمپلیت رایگان نیست،
یعنی کسی که میخواد توی زابیکسش، توی نتورک اپریشن سنترش یا مرکز نظارت شبکش ترافیک آنالیسیس امنیتی داشته باشه، حتما بایستی بره H5 تمپلیتش رو تهیه بکنه و از اون استفاده بکنه. این از این. اوکی. اما به عنوان در واقع آخرین پروتکل هایی که میخوایم اسم ببریم و در زابیکس اصلا فعلا ساپورت نمیشه، یک مکانیزمی ما داریم توی سویچ ها و روترهای سیسکو به نام پورت میرورینگ. پورت میرور یا آینه کردن پورت ها ترجمهش، یعنی که من ترافیک میخوام تجزیه و تحلیل ترافیک پورت بکنم. ترافیک پورت یعنی چی؟ یعنی میخوام آقا هر دیتایی اومد تو سویچ من، تو روتر من این دیتا رو ببرم توی یک نرم افزار آنالیز بکنم. اون نرم افزار در بیشتر موارد نرم افزارهای تحلیلگر امنیت هستن یا نرم افزارهای تشخیص نفوذ و جلوگیری از نفوذ. خب چون ماهیت نرم افزار زابیکس یک نرم افزار مانیتورینگ هست، نرم افزار SOC نیستش. خب پس از چنین پروتکلی هم ساپورت نمیکنه. پورت میرورینگ به صورت ویژه برای تجهیزات سیسکو طراحی شده با مکانیزم به نام اسپن، خب مخفف سویچ پورت آنالایزر. کل ترافیک یک سویچ یا یک روتر از کپی میشه داخل یکی از پورت ها برای نرم افزار تحلیلگر ارسال میشه. دقت کنید کل ترافیک. نت فلو فقط میومد متا دیتا رو میفرستاد، ولی اسپن و آر اسپن حالا ریموت، یعنی از یه جای مثلا سویچمون جای دیگه ای هست تو یه کپی ازش میفرستیم، میاد توی نرم افزار تحلیلگر مثل وایرشارک یا انتاپ مثلا، من میام اینها رو تحلیل میکنم. خب نکته اینجا هستش که ترافیک بسیار زیادی تو شبکه‌تون ایجاد میکنه، اصلا توصیه نمی‌کنی و استوریج زیادی هم میبره. تقریبا شما هر ترافیک روزانه‌ای که در شبکه‌تون رد و بدل بشه در داخل هارد دیسک اون نرم افزار آنالیزور قرار میگیره. فقط در حد اینکه دید داشته باشید که چنین چیزی وجود داره، خوب هست فردا روز نید بگید که چرا زابیکس از پورت میرور ساپورت نمی‌کرد. دلیلش این هستش که خیلی از تمهیدات رو دیدم بک‌گراند قضیه. خیلی بخواد لود کنه از نت فلو و اسفلو استفاده میکنه. خب اینا از پروتکل‌های مانیتورینگ. بعضا پروتکل‌های مانیتورینگ دیگه‌ای هستن که به صورت ویژه برای تجهیزات خاصی طراحی شدن که اونها رو طی دوره اگر لازم باشه بهتون میگیم. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.